Traveling to the city has taken Maudud and his family several hours. With him are his wife, son and 2 daughters, 9-year-old Leighton and Zehun. She is 4. After the long, bumpy and dusty road, they're all tired, but they have little choice. They couldn't find any buyers in the village. چرا میخواد تفلکا خدا بفروش من؟ دیگر ما مثل خاطر تفلکا دیستی مجبور شدیم خودشم والای من کلی بیکاری کار نمینه من فقط جورنایی تیرشی و روز ارتما جنگ تفلنگ داریم که تو اللای مر میفروشی میگه بسم نه مشتی کن بلاوی رو تو بلاوی مرسی لیتو بلاوی کن لیتو راست بی دست تنها پالا راست بی كيف نسيبك منها زيد مرسل لیتو چند وقت میشه خبر شه پدر مادر تو رو میفروشن؟ در به خاطر چی میفروشه پدر مادر تو؟ به خاطر برنج رو خانه آرد آزم اولی میخوای که خود پدر مادرت باشی، چقدر پدر مادرت دوست داری؟ فلان سکو بی میخوای خود پدر مادرت باشی؟ کس دیگر خوش ندارم کس دیگر بگی غیبون بگی خودم نامم مولوده از رسپولی شیویجی هستم مقصد کاربار ما که قبلا انتو کشاورزی بوده و کشاورزی کار میکرده من انتو روزگار ما کشاورزی دیگانی داشتیم دیگه انتو بیامده که قرضدار افکار انتو تیکه شدیم آخر انتو دیکندارا یک نیم لک 2 لک قرضدار شدیم آخر خیلی تنگ میریم بسیار عذاب ما کردن قرضدارا مقصد عذاب ما که بکردن آخر ما گفتیم ما که چیزی نداریم همین دخترها ما رو به فروش میندازیم بگیریم مقصد یه قرض تا یک لیتون نم داره 9 ساله گفتم با 2 لک میتونیم یه قرض یک زیون نم داره 4 ساله گفتم میره به 1 لک مقصد اقدار آزار مونتی این انتو کارهای به سر ما بیامد این مشکلات ما این همیه دیگه مقصد این انتو گپای است این همی فرش ما این همی زندگی ما این همی و جاغویزی ما همی بخی از دست استردی و مقصد خونکی این همی کودکا ما هم میرسید خورد کتی این همی میرسید مقصد ما اگنتو نبودی انتو قرضدار افکار نبودی ما دخترها خدا با فروش گذاشتن یعنی به مردم قریه شما صحبت کردید که دخترها میفروشن سرک بردین مردم قریه صحبت بکردیم به سرک بردیم به هر جا صحبت کردیم خیلی که تنگ مدیم از تنگ مدیم و به هر جا صحبت کردیم قرضدار گفتیم مقدار تنگ میاردیم به هر جا صحبت می‌کنیم مقصد پیش می‌آید خودت که خوش دارین به خودت میتونم قبول نکردن نه پول ما رو پیدا کنیم این رقم گپای کردن خودی ما همیشه که با ما پول مستن قرضداران As living standards plummet in Afghanistan, poverty is spreading rapidly. More and more often, in a desperate bid to survive, parents are taking the unthinkably extreme step of selling a daughter, sometimes 2. پس دریا الله بودم نمیدونم انگار بیامدن نمیجینه مستضعف نه چیزی نصر مناشو بخوریم دو پس دریا مثل دیکندارا و ستارا رو بگه آسا بگه دیگه جای نهی بخوریم زمستون سرد چیزی برای خوردن داره نداره ناتوش میکنه زمستون که سرد نیه وشو داریم نیازمشو داریم نیه چیزی نه تو پس از در یک برد دو برد میشه پس دری برو پدرم بوده این وزال بیامدیم یک مطل دینامیزی مستی پس تو میگن که دگیر شو بیتیان تو هرکی پرده تا بوشه معلوم نه که مستی هم بگیر بوشه بیتیان نتینشتی کنه این تو منتظری همیزی تفلکاتی که میفروشن چقدر احساس ناراحتی میکنه تو و خبر داره که نارا کسی ببره میشه رو با خانه بیگانه خانه دیگه کس زندگی خوبی داشته باشن؟ تو که دل ما کنه همیشه تلواسه بندگی هم تلواسه رو داریم یک که مستی پسته و بیتین بلکه پرده گذران و مصرف و خرج شد بکشیم یعنی فقط دو فروش گذاشتی که باید دو فروش گذاشتم ولی چرا بچه‌های خود نفروخته خودت؟ بچه که بخیم کسی دنبال بچه نمیگرده دیگه مقصد اگه دختر دنبالش میگردن دنبال بچه هیچ کس نمیگرد یکی بستن که افت سعودات بینه کلاسا گازده اینطورش کردن بعد این 2 لک سعودات گیرش کردن گیره ایوال بتر
This girl's father, Abdul Halim, is too old to find work. The only asset he and his wife have left is their daughter. میگم بچه بفروشیم نه تو که این میرگی تو مخاطره که مربیت میفروشیم نه ما زمستو خنوک آرد نه چیز برین نه رقا نه قطی گرده نه صابون نه آوا سرد زمستو آتش میخونی که میموریم ای پشکت میتون میرگی که تو بیت مر میتون مخاطره که ما نمیریم مشوی نمینم اور ما میتونیم بچه مجبوریم تو رو مگه بیت چند روز میشه خبر شدید با این وقت؟ 2 روز خبر شدم مادر پدر مرا میفروزنک به خاطر چی تو رو میفروشن؟ خاطره ندارم بوده ندارم که آتش کنیم برین ندارم ندارم گفتم مال مخورتره که من نفروش ما غریق بودیم برای کار میکردیم میرفتیم میش میزختیم تخت میزدیم اول خیلی که میکردیم کار روی مار میکردیم اینجا بیامدیم هیچ چیزی نه چند ساله هست خودت و چند تا فرزند داره؟ فرزند 2 دانه دختر دارم اینه یک بچه همینجا که میخونه و این ککوی اینه ما این همیه 70 بشیرم به سالم چند ساله هستن همی تفلکای تو؟ یک همی بچه سند 16 و 15 و 2 دخترها که خب به منطقه هر که روش شیده برفته و پای کاری خود این همی تفلک هم همینجا خواهیم این همی دخترم این همی پریزالم و خودم بسیار به نفقه ایدیا بسیار به جبری تیر مینیم و چقدر قیمت شما میفروشین؟ ازنه چقدر هست؟ قیمت کوالی تو بسیابیه که خبرنگار صاحب که اگر به دمرستی باشه که به 4-5 لک هم نمیتی امروز که ما دم ما تنگ احتیاجیم مقصد به 1 لک هم بشه میتیم به هرچی که بشه مردکه که پیدا شو خرد خرش ما میتیم به همون قیمت وقتی که میخواین طفل خود بیتین دل شما درد نمیکنه؟ چطور درد نمینم طلف ما میرگی شو خود ما میرگیم روزم میرگیم طلف تا بگه میرگی شما مربیتی میتونیم ما بچه مجبوریم موتور میتونیم که در بروی ما پس نمیشه از نظر شما فروش دخترهای شما به چی کسای خیلی زیاد راحت است که بتونید بفروشید؟ مثلا به تجار باشه، به ارباب قریه باشه یا به کسای دیگر؟ ارباب قریه باشه، تجار باشه، مقصد هم بیتی که روزگار ما بچله ناچلی ها. The situation in Afghanistan has been described as the worst humanitarian crisis on earth. The country is subject to crippling sanctions. The local currency is losing value and nearly 90% of the population is unemployed. So Abdul Halim's neighbors don't judge him. این کوکام هم که است همسایه‌مه. بعد از دیگه از حساب اقتصادی داخلی روز زمستان هم که بیامد اقتصادی آتشی که هیچی نه. از اقتصاد خوردنی هم که هیچی نداره. که یک بیگه دیگه یک طرف دیگه نسیه مینه، یک بیگه یک طرف دیگه به حساب قرض مینه میاره دیگه پرده خور مینه. به حساب دیگه از شال و جیل هم کد خانه دیگه خودتا دیگه میرین میبینی. دیگه این همیه. باز حسابی که فروشات دیگه کی داره بزرش دیگه ما به جریان نیستیم. The neighbors take pity on Abdul Halim's situation and let him draw water from their well. There's nothing more they can do for him. Everyone here is facing similar problems. نمی‌ها بود و غیری هم که بودی نمی‌ها بود و همینجا هم که بیام این کس کمک نکرده که براز باشه بود نکرده. برای نمی دیک پویم و نمی آشپزخانه ما نمی نه تو بر می‌دازیم دیک پویم برای نمی جمینیم تا خب خونکی پوی دست ما رو بر می‌داره. آزم نه گازم قیمت خیرده نمی‌تونیم نه تو الخی چال خیلی لکیم نمی دیک پویم برای نمی جمینیم تا دیک پویم و اگه ما سر نسیم مکات تا میشه که پوی دست ما بخیر بین میره خونکی. They used to gather twigs and rubbish from the street as fuel for the stove, but now those streets are bare, as if thoroughly cleaned. چند وقت میشه که شما طفل خود به فروش انداختین؟ یاره تخمینا 20 روز میشه که ما یکی میاد که ما میخریم و یکی میگه اقداره و یکی میگه اقداره و اینه
کودکم میبینی که اینه گریان مینه ما سخت تیر میشه مشکل تیر میشه و ساری ما اینه. Recently, another family nearby has also decided to sell their children. بیا The man of the family is called Sebkhatullah. He makes no secret of the fact that all their problems stem from the drugs to which he's addicted. فلان هیچ شغلی ندارم چون ما از همه چیز دور شدم. همون تا حالا بیان فقط میگم بس پاکی خودم خود نگاه داشته باشم. هیچ شغلی اصلا چون چیزی به دست من یک شغلی پیدا کردم. نی پولی داریم ما دکانداری بکنیم نی مثلا دیگه موتر داریم ما کار کشی بکنیم. هیچ چیزی نداریم و هیچ شغلی هم نمیتونیم راه بریم چون دست خالی. Sebkhatullah claims to have been off drugs for 6 months. When their son fell ill, the family went into debt. Sebkhatullah says it was his mother who recommended that he sell the children, and she who put her granddaughters up for sale. President داره داشو بشی که من خواهشتم من میشوش مارم اما کلونشون درس میخونم آنم درس میخونم پیش مادر برای درس میخونم ما یه دونه تا اینجا ما دوست دارم که انت بازی کنه ساعت تیری کنه بیایم خانه انت ساعت تیری کنه دمی که خاراکان مجبور بشن ما یک باشم میتونه ناراحت میشم به خانه مردم اینو هیچ نه ما بخرین و مواد سخت نداریم هیچ نداریم. It's only daughters who are sold, which comes as no surprise to anyone. In Afghanistan, marriage is seen by many as a business transaction. After all, in the future, a boy who can provide for elderly parents is their only hope. بدون شک یک پسر خیلی مزایا داره. یک پسر دیگه در آینده تشکیل خانواده میده. یک پسر میتونه تمام اعضای خانواده را جمع کنه از لحاظ یاشه هباته تمام چیزا. یک پسر چی میشه ولی پسر شیرین‌تر است. یک مرد زن از لحاظ تقوا و از لحاظ شرافت کرامت انسانی برابر هستند ولی از لحاظ مزایای سنتی و اجتماعی از لحاظ خلقتی هم متفاوت‌تر هستند. قطعاً برابر بودن. Ads promoting the sale of daughters have already appeared in social media chat rooms, with prices ranging from $1,500 to $2,000. خیلی هم هستن. بعضانی هستن که خیلی کسایی که دخترای بسیار کم سن خود را به خرید رسوندن. خیلی کسایی هستن که گردوکا یا کلاهای خود را به فروش رسوندن. دیگه نوع کار وجود نداره. اقتصاد به زینه آخر کمبود است. خیلی مردم ها از هر عنوان هیچ نوع کمک‌های بسیار وقتا میشه که به این مردم موثر نشده، کارم موثر نشده. تا به شرط و اکثر جا با ما دلیلای دیگه میگیم این راه جا میگیم که گناه داره فروختن یک طفل یا خاطری که نون نداشت کشتن یک طفل چقدر گناه داره. ما هست شاید کسا یعنی ناچاری میگن وقتی ما میریم میگه که چیکار کنم از اینکه ناچارم دیگه چاره ای نیه. وقتی نون در خوردن نباشه همه طفل با ما رو به یکی بفروش کنه. Firuzko's weather can be fickle. Yesterday was sunny, but today the town is struck by a blizzard. The pile of firewood outside is no longer enough to warm the house, so Abdul Halim and his daughter head to the market.
قیمت جبره بسیار قیمتیه واسه خریدن نداریم چوی 110 روپیه 120 روپیه 130 روپیه Firewood is a luxury for Abdul Halim. He thinks these logs will only last 2 or 3 days. خیلی شده خونه کلاش می‌چی وقتی که میخوای طفلت رو بفروشه آینده ازی فکر کردی که او چه قسم زندگی میکنه؟ آینده ازی کنه یک آدمی باشه که کمی مقصد روزگار داشته باشه دولی ما بری نباشه مقصد هم روزگاری هم ازی بچله و مقصد گشنه نشه و لغ نشه و اینن تو There are no solid statistics for Afghanistan. But UNICEF, for example, simply suggests that 1 bride in 6 in the country is under the age of 16. با وجودی که فقر گرسنگی بیداد میکنه در جامعه متاسفانه فروش دخترها ما شاهدش هستیم در این روزها در این اواخر یک مسئله بسیار ننگین و یک مسئله بسیار اساسی و مشکل ساز برای جامعه افغانی برای عرف انحناد افغانی و سنت اسلامی ما به جا گذاشته. Meanwhile, Seb Khotila, who's given up drugs, has started looking for a job, which turns out to be a challenge. He starts by visiting a restaurant and talking to the manager. شاگرد ضرورت داشتیم پلانات می‌داشتیم اما حال متاسفانه که نان چاشمون بگرد ما شاید تدام باشیم با هشمانه بود ما خیلی پلانات زیاد می‌داشتیم باید خیلی باشه دیگه بود هر جای میریم میگم نه مشکلات هست دیگه The first attempt fails. Seb Khotula's next stop after the restaurant is a coal trader. بعد 2000 دنبال کار مرتالار ستارم برفتم و باز کار هاش خراب اون هفته دفعه ورسی بشه نشه ما به سر نفر زفاسی دادم He finds a temporary job here, working as a salesman. سلام علیکم خیر ساعت سلامت زمان سیر چند؟ سیری 75 5 روپیه کم نمیشه؟ نه یه ما کارگرم اینجا میشه میگم باید دستش تو؟ For a day, Seb Khotila has made just $1. خیلی گفتم میشه خیلی دیگر روی که زدیم پیچار کسی رفتیم کسی من قرض مثلا کسی داد باز دفعه دوم نداد مثلا اون قرض جلو مرکز ندادید بعد چی یعنی تو مشکلات داشتیم دیگه راه نداد آخر نمیر فکر مهم گشت بعد هم کار بکنیم چون دیگه راه چی میمون نبود هم پاک بم بس کردیم دیگه نه فکر می‌کنم ما تو مادرم چیزی گفت تا حالا کسی هم پیدا نشده هیچ The grandmother has arranged a little break for her grandchildren. She's taking them shopping. چای داری؟ چای نه چند قیمت چای سبز سیاه؟ چای سبز 350 روپیه چای سیاه
The dollar Sebhatullah earned hasn't solved his problems. It's just enough to buy flatbread and tea. Three months after fleeing Afghanistan, the USA issued a report by the Chief General Inspector on Operation Freedom's Sentinel. Here are some of its findings. 97% of the population live below the poverty line. Every second child younger than 5 doesn't have enough food. Most of the hospitals have been shut down. The prices have doubled. According to official reports, more than 2,000 families from Ghor province alone have become economic migrants. The figure for the whole country could be as high as 2 million. روند توزیع کمک به بجا شده و مردم فقیر و گرسنه که از سر خشکسالی و فقر اینا در وضعیت بد قرار دارند، چقدر کمک ها به ولایت غور سرازیر شده؟ بعد از پیروزی امارت اسلامی تا کنون ما به تعداد 3296 فامیل بیجا شده داریم که برایت عرایزشان به دفتر ما ثبت شدند و از جمله از این بیجا شدگان در حدود 820 فامیل تا کنون از طرف مؤسسات کمک شدند، ولی کمک ها به علتی که زمستان دیگه برسیده و زمستان سختی در غور ما پیش رو داریم کافی نیست و بناهن از مؤسسات خیریه و حکومت مرکزی تقاضای ما است که توجه خود را برای مهاجرین و بیجا شدگان در غور بیشتر بکنند و کمک های لازمه را تقدیم بکنند. That help hasn't come yet. So Maudud is heading downtown, where there's a chance of finding temporary work to make a little money for food. There's a small labor market in the central square. Maudud is lucky today. He's been hired to work on a construction site. خیر بینی و سر زحمت کشی آشکن پلو هر خطر بیتونم باز برشته شما خیر بینی شما خیر بینی صد ما کاریگر می شما باید کوکوین 100 رفیق 100 خیر 200 خیر یم 300 خیر خیر بینی سر زحمت کشی خیر بینی مقصد میایم به سر فلکت به در روز یک روزم کار مسرمون نمیشه کار اگه مسر شی 300 روپیه 300 روپیه هیچ چیم نه روزگار ما بعد این ولی امروز بیام اومدیم این همینجا بلوکای کار می‌بینیم اون همون 300 هم هیچ درد ما دوا نمی‌بینیم مقصد از دستی Meanwhile, a customer arrives for Abdul Halim and the bargaining begins. What's happening in this room is hard to believe. A father is negotiating a price for his daughter. روزناچه می‌بینید اگه دخترت می‌فروشی اگه کی می‌فروشی که با چند می‌فروشی و چند 1.5 لک می‌فروشم 1.5 لک خیلی 50000 اگه میشه که 1.5 لک می‌چیکم می‌چیم نه دیگه 50000 1.5 لک ندارم واسه 50000 اگه میشه که 50000 میشه که میبرمش مثلا تا مکتب رو تا کلان شو معلومات می‌نیکنم تو 50000 ساعت میگوشی میمردی 50000 نمیدی اما 1.5 لک هم که می‌چیم از نگاه مجبوریت می‌چیم ولی من از خاطر مجبوری 50 میگیرم اگه نه بودی تصور 100 نفر معلومات می‌نیک تو ساعت میگوشی میمردی بشم تو 50000 میدی نه از بیشتری توانی من 50000 اگه میشه روز ناچه که نباشه زمستان بیایی نباشه که میماریم و تو که مگه مجبوریم ما بیتیم خوب کن اگه نشیدم خوب بخیر بود
خدا خدا یعنی تو مردم یان مادر یعنی تو مردم بی‌جرأتی. No agreement was reached. The customer offered 50,000 Afghanis, about $500, but Abdul Halim doesn't think that's enough. ما می‌بینی که شالیمار خودت می‌بینی مقصد ما زمستان می‌آیه مقصد تایپوی بالا ما شوی سوخت ما مقصد گاز کیلوش به 100 روپیه شده ما گاز ما 100 احتیاجی 100 چیز داریم 50,000 هیچ نمیشه این مرد که میگه من 50,000 دیگه بیشتر واسم ندارم یعنی به سری هم از جور اومدی ما نشیده. بله اگر کسی بلندتر از 50,000 بخره حاضر است بفروشه؟ آقا از 50,000 دوباره 1.5 لک بگیره میتونیم از مجبوری ادا. هر مشکلاتی که سر سخت نداری ناسر نفوس که هستیم میگیم یکش یا دوتاش بفروشیم اما نفوسی دیگه مقصد زنده بمونه گاه ماییه قرضداری ما رو خلاص کنیم مقصد نالی نفوس در نفوس نخوریم چیزی هم نداریم قرضدارا منم تو خانم رو دارن که زود پول ما رو بیتین این رقم مشکلات با سر ما. تا هنوز خریداری هم پیدا شده؟ تا هنوز نه. هنوز هم دنبال خریدار هستین شما؟ بله تا هنوز ما سرکب خواستادیم و تا کسی دیگه کسی میمونه.